فردی از شیخ پرسید چرا به بسیاری چیزها دل میبندیم حال آنکه میدانیم هرگز به آنها نخواهیم رسید. شیخ گفت چرا زندگی میکنیم حال آنکه میدانیم آخرالامر خواهیم مرد. فرد با پشت دست محکم خواباند در دهان شیخ و گفت سوال منو با سوال جواب نده احمد. صبر کن میرم، فقط همین مونده بود که با پشت دست بکند بزنی تو دهن مقام عظما. تا کافیه که تو این روایتی که تعریف کردی به جای شیخ بذاری مقام عظما، وگرنه غیر از ایشون کی سوال با سوال جواب میده؟ آی دکتر به دل نگیرین، بگذاریم. آی دکتر من ندید میتونم بگم شما این هفته در دسترس نبودید. از کجا؟ چون شمخانی مشنگ دسته گلی به آب داد که اگه شما بودین عمرن نمیذاشین. صاف میگه کاخ سفید موزه‌گیریاشو از روی بولتنهای دشمنان برانداز نظام در میاره. این شورش نمیرسه که وقتی اینو میگه بسیجیه که شور میریزه. این همه بیعقلی و نفهمی و مشنگی چطور توی کله به این کوچیکی جا شده؟ آدم حیرت میکنه. نگاه کن هر کسی رو واسه یه کاری ساختن. این شمخانی اتفاقا تو کار چاقو و قمه رو دست نداره. خواهش میکنم وارد بحث چاقو و قمه نشین آقای دکتر. نه باشه وارد نمیشم. منظورم اینه که کار فکری ازش نباید خواست. این شیش ماه بدبخت داره زور میزنه فرق بولتون و بولتن رو بفهمه. بازم این هفته دوباره خراب کرد. آقای دکتر من از این بحث خارج میشم و میرم به حوزه استیضاح و استعفا. مقام عظما که حکم استیضاح ممنوع رو برای مجلس صادر میکنه، خب استعفا ممنوع هم صادر کنه که این فضاحت وزیر بهداشت و رو شدن داستانه پشت صحنه پیش نیاد. آقای دکتر نه که خیلی مثلا استیضاح ممنوع کم آبروریزی داشت، همچین میگه حالا استعفا ممنوع هم میخوای بذاری تنگش. استعفا رو که داد اتفاقا باید یه چیزی هم دستی بهش بدی، وگرنه هرچی بیشتر همش بزنی و فضاحتش بیشتر رو میشه. من ببین همیشه میفهمودم بزن بهادر عرض میکردم بله میفهمودن که تو جاده پلیس جلو ماشینا رو گرفت، گفت شما از صبح تا حالا اولین کسی هستی که کمربند تو بستی، 80,000 تومان جایزه به تعلق میگیره، باهاش چیکار میکنی؟ یارو گفت میرم گواهینامه میگیرم. زنش گفتش که اون کنار نشسته بود بغل دست اومد درست کنه، گفت جناب سروا این هر وقت بس میکنه پرت و پلا میگه. مرده اومد اینو درست کنه، بچهشون از صندلی عقب گفت چیه دستگیر شدیم؟ من که گفتم ماشین دزدی آخر عاقبت نداره. افسر اومد ببینه بچه چی میگه، یه صدا از صندوق عقب اومد گفت چی شد؟ بالاخره از مرز رد شدیم، این بوی مواد مخدر خفه‌مون کردیم پشت. روشن شد یا بفرستم سراغ مرز. آیه دکتر برجام مرد، یه عده هم تو نظام دق داد، چرا دوباره تو بودجه کلی میلیارد تومان براش گرفتن؟ آیه دکتر چرا به من میگی؟ به اون ظریف مشنگ بگو. قرار بود سازوکار جور کنه به جاش، رفت نمیدونم سر کجا در آورد ناکس با این راه حلای دوزانیش که بخوره تو سرش. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله میفرمودن مشنگه میخواستیش نوشابه رو بذاره تو یخچال، جا نمیشد، یه کمی ازش خورد دوباره امتحان کرد، یخچال که از خنده ترکید، منم آخرش از قصه میترکم. روشن شد یا بفرستم سراغ یخچال. آقای دکتر مگه قرار نبود اروپا به خاطر دفاع از ما با آمریکا وارد جنگ بشه؟ تو فکر کردی که مثلا همراه شدن با ما خیلی تحفه است که براش لعله هم بزنن؟ مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله میفهمودن که این مکزیکیه اومد ایران، بهش گفتن هر وقت غذا میخوری باید بگی بسم الله وگرنه شیطون باید همراه و هم غذا میشه. ولی این یادش رفت. بعد یک هفته شیطون اومد سراغش گفت داداش قربونت برم نوکرتم، این بسم الله یادت نره، هی بارو با خودت هم غذا میکنی، این لب و زبونم تاول زد، یا بسم الله بگو یا تو رو جدت فلفل کمتر بزن. روشن شد یه خود فلفل قرمز قاطی کنم برام. دکتر تو نظام ولوله شده که اگه CFT امضا بشه خون به پا میکنه. تو گوله قالی بندی ها رو نخور ناکس. بلای برجام سرمون اومد کشکم به پا نتونستم بکنن. مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله میفهمودن که طرف تو اتوبان داشت به سرعت میرفت، دید یه بچه رو موتور خوابش برده داره میفته، بابا هم حواسش نبود، بعد این همینطوری رفت کنارش، هرچی بوق زد اشاره کرد طرف نفهمید، آخر رفت جلوش سرعت رو کم کرد طرف رو وایسوند،
بهش گفت چرا حواست به بچت نیست؟ طرف یهو برگشت دو دستی زد تو سر خودش، گفت اصغر پس داشت کو. آیه دکتر صبر کن میرم میخوام روشنت کنم. آی دکتر این دفعه خیلی خاموش روشن میکنی، میسوزم آخه. این چه کاری آی دکتر؟ این صادق ریزه آملی لاریجانی تا رفت تو مجمع تشخیص لایحه ممانعت از پولشویی رو تصویب کرد. مگه تو مجلس نمیگفتن این لایحه مال دشمنای نظامه؟ این صادق ریزه چه کار داره میکنه؟ ساکت نمیخواد این چیزا رو صحبت کنی. اینا نه حرف مجلسه نه حرف مجمع، از جای دیگه است صحبت هم نباشه. نه بابا. آره دیگه، پس چی؟ اینطوری اینو نشون بالای کله مجلس و دولت. آی بمیرم برات مقام عظما، چه به چه روزی افتادی؟ باید کلی عقب جلو کنی و امتیاز بدی تا یکی رو بذاری بالا دست اون یکی. حالا یه بارم بعد از FATF باید اعضای CFT رو بگیریم. آیه نه یه عزاداری بسه براش دیگه. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله، میفرمودن مشنگه مادرش مرد، داشت گریه میکرد، تلفنش زنگ خورد، بعد که قطع کرد گریهش بیشتر شد. گفتن چی شده؟ گفت بدبختی که یکی دوتا نیست، خواهرم بود. گفت مادر اونم مرده. روشن شد. یا بذارم که FATF و CFT و پولشویی رو همه رو قاطی کنی. آیه دکتر سوالات بیشتری داریم؟ نه بذار واسه بعد دیگه، فعلا همین جوابایی رو که دادم داشته باش. در مثل مناقشه نیست آی دکتر، ولی یه دکتری تو شهرمون هست که هر وقت میریم پیشش میگه فعلا این داروها رو برات مینویسم ولی بعداً برو یه دکتر درست حسابی پیدا کن واسه خودت. کاش شما هم از اون یاد میگرفتین. صبر کن میرم. اتفاقا ما هم یه مجری تو محلمون داشتیم که از همین زبون درازی ها میکرد، آخرش هم جونشو سر همین چیزا داد. کاش تو از اون یاد نمیگرفتی. اقلا نگو آی دکتر، مقام عضو بالا پایینش یکی کردی. میرم من بالا پایینش یکی کردم. تو نظر FATF حرفی زدی، نظر CFT، نظر لایحه پولشویی، نظر مجلس، نظر مجمع.